سلام خدمت همگی دوستان، امیرحسین نصیری‌زاده هستم از آکادمی بلکسوان. خیلی خوش اومدید به چنل یوتیوب ما. همینجور که قولش رو بهتون داده بودیم قراره که ما تحلیل های هفتگی را توی چنل یوتیوبمون از این به بعد قرار بدیم و نکته ای که تحلیل های ما داره اینه که به هیچ عنوان سیگنال نیست و صرفا نظر و ایده شخصی منه و شما میتونید در راستای ترید های اون هفته‌تون و حالا هفته جاری که داخلش هستیم و دارین این ویدیو رو میبینین استفاده کنید. یه مثال خیلی ساده بزنم و بریم سراغ چارتمون. به فرض الان ما میخوایم یورو یو اس دی رو تحلیل بکنیم. من نظرم اینه که یورو نزولیه، خب شما هم نظرتون اینه که نزولیه و خب این یه قوت قلبی میشه برای شما که آقا بریم به سمت معاملات سل. و حالا اگر نظراتتون هم متفاوت بود و به فرض حالا میگفتیم که یورو سعودیه، حتما برامون کامنت بکنید و توضیح بدین برای ما که چرا به نظر شما یورو قراره سعودی باشه. خب بدون معطلی بریم سراغ ویدیو و تحلیل هامون. فقط قبلش حتما چنل ما رو سابسکرایب بکنید، لایک بکنید که ما به حمایتتون نیاز داریم، کامنت بذارید، نظرات و انتقاداتتون رو به ما بگید که ما از اونها استفاده بکنیم جهت رشد کانالمون و حرفی دیگه نمیمونه، بریم سراغ ویدیو. خب دوستان، ما توی تحلیل هامون قراره که 3 تایم فریم رو با هم بررسی بکنیم، روزانه 4 ساعته و 15 دقیقه. خب و رونداشو میگیم، از اون طرف انتظاراتمون رو میگیم و در نهایت محدوده های مهمش رو رسم میکنیم. در واقع بهتره بگم ترتیبش اینجوری میشه: روند، محدوده و انتظارات اون هفتمون از اون جفت ارز رو براتون من توی این ویدیو کامل میگم. خب روی جفت ارز یورو یو اس دی هستیم، صرافی FXCM. همینطور که حالا اول ویدیو گفتم یورو فعلا نزولیه و روزانش نزولیه. از این طرف هم اگر که حالا دقت کرده باشین یه چاک نزولی هم اینجا تشکیل داده و عملا تماما نزولیه و ما منتظریم که یورو بیاد و این سوینگ لوش رو بزنه. حالا من اینجا اشتباه کرده بودم، این سوینگ لوش رو بشونه. خب پس انتظار ما اینه که قیمت یورو بیاد به این زیر. فعلا توی یک روزه همچین انتظاری داریم و از اونجایی که بازار یورو امروز اومد با یه گپ خیلی شدیدی باز شد، توضیح میدم که حالا آیا یورو قرار اول این گپش رو پر بکنه و بعد بریزه یا نه. این چرا اینجا موند؟ یا اینکه اصلا قراره که همینجا مستقیم بریزه. خب که طبق حالا همین کندل یک روزه پرخودتی که ما داریم میبینی، احتمالی که بیاد این گپ رو پر بکنه و بعد بریزه خب خیلی بیشتره. میریم سراغ تایم فریم 4 ساعته. فقط یک محدوده یه محدوده قوی داریم که البته اونم تا زمانی که این سوینگ لو ما تشکیل نشه تحت عنوان محدوده قوی نمیشه بهش اکتفا کرد. یه محدوده یک روزه داریم اینجا که اصلا ما باهاش کاری نداریم. خب میایم توی تایم فریم 4 ساعتمون. توی تایم فریم 4 ساعته همینجور که میبینید، من این چاک یه روزه رو پاک کنم. توی تایم فریم 4 ساعتمون روند یورو سعودیه، یعنی ما اینجا یه باس سعودی داشتیم بعد از چندین باس نزولی. خب حالا این باس سعودی چرا تشکیل شد؟ چون بازار یورو میخواست بره به این سمت و این محدوده رو جمع بکنه. در واقع حالا تو تایم فریم یک روزه که بودین در واقع میشد این محدوده. خب میخواست بره این محدوده رو جمع بکنه و بعد بریزه که این کارم رو دقیقاً انجام داد. خب توی ساختار داخلی یورو که هستیم، یورو تماما نزولیه و هم چاکش اینجا تشکیل شده. حالا من دیگه توضیحات اینا رو نمیدم. اینجا چاکش تشکیل شده، یه آیباس داشته و عملا نزولیه. انتظار ما توی یورو توی 4 ساعتش اینه که بیاد به این محدوده، اولم که این گپ رو پر بکنه و به این محدوده واکنش نشون بده و یه ریزش خوبی رو داشته باشه که هم روند 4 ساعتش رو قرار نزولی بکنه و هم ادامه روند روزانش رو میخواد طی کنه. خب میایم توی تایم فریم 15 دقیقه‌ای ببینیم چه خبره. توی تایم فریم 15 دقیقه‌ای همینجور که میبینیم
اومده بازار با یه گپ شدیدی که قطعا باز شده و الان خبر پی ام آی که اومد باعث شد که یورو یه حرکتی رو به سمت بالا داشته باشه. از اون طرف اگر بخوام یه سری حالا باسای یورو رو رسم بکنیم، یه باس اینجا داشته، حالا من پریم زیاد هم دقیق رسم نشد، این یکم شدوش پایین تر بود. یه باس هم اومده اینجا تشکیل داده، خب یکم اومده اینجا جذب لیکویدیتی کرده، ولی خب نهایتا اینجا باز تشکیل داده و بعد هم که اومده نهایتا با یه گپ باز شد. پس الان روند یک روزه ما شد نزولی، 4 ساعته ما در ساختار داخلی نزولیه، در کل صعودیه که خب چون یک روزه ما نزولیه عملا تایم فریم 4 ساعته ما هم باید بره به سمت نزولی شدن. 15 دقیقه ما هم نزولیه. زمانی که بازار اومد و به این محدوده واکنش خوبی نشون داد، من به شخص خودم سلر هستم و قراره که فروشنده باشم. حالا اگر میخوای که حالا این محدوده رو ببینی، من یه چند ثانیه روش کلیک میکنم که محدودش رو ببینی. یه محدوده خیلی بزرگیه، از تقریبا 1036 تا 1043. اما که چون این گپ رو اینجا داره، اول میاد این گپ رو پر میکنه، در نهایت با توجه به واکنش هایی که اینجا میده ما میتونیم یک تاییدیه خوب بگیریم و تقریبا تا اینجاها هم تارگتش قرار بدیم. پس این از بازار یورو. یک بار دیگه من خیلی سریع مرور بکنم. روزانمون نزولیه، 4 ساعت ساختار داخلیش نزولیه، اما ساختار کلیش صعودیه. 15 دقیقه‌ای مونم نزولیه. پس ما در جهت نزول بازار معامله میکنیم. میریم سراغ ارز بعدی، DXY یا شاخص دلار. شاخص دلار که بررسی میکنیم میبینی چند وقتیه که حالا میگم خدا رو شکر، یه چند وقتیه که صعودیه. خب یعنی اینجاها دیگه این حرکت ها کاملا صعودیه، من با کار به آنچنان گذشته بازارش ندارم. خب الان اینجا در حال حاضر برای من صعودیه. خب یه اتفاق خیلی جذابی که توی شاخص دلار افتیده اینه که اومده و خیلی قشنگ به ناحیه ارزان فروشیش واکنش نشون داده و از اینجا به سمت بالا حرکت کرد. این شده بزرگم که اینی گفتم که الان یه خبر پی ام آی دقیقاً یه تقریبا فکر کنم یه 20 دقیقه پیشتری منتشر شد و این باعث شد که به اصطلاح اول یکم شاخص DXY ریزشش رو انجام بده. میریم سراغ 4 ساعته. خب همونجوری که می‌بینید شاخص DXY خیلی برای ما و معاملات ما مهمه. چرا؟ چون که شاخص DXY دقیقاً نشون میده به ما که آقا قرار بازارهای دیگه چه اتفاقی براشون بیفته، طلا چه اتفاقی براش بیفته، یورو چه اتفاقی بیفته، علل خصوص کریپتوکارنسی چه اتفاقی براش بیفته. وقتی خب شاخص دلار داره تقویت میشه، قطعاً کریپتوکارنسی ریزش داره. حالا از کلمه قطعاً درست هم نیست استفاده بکنم، ولی خب درستش اینه که وقتی که دلار داره تقویت میشه بیت کوین ریزشی بشه و حالا باقی ارز. اما استثناءات هم همیشه در بازارهای مالی وجود دارن. همینجوری که نگاه میکنید 4 ساعته DXY نزولیه. خب چرا نزولیه؟ ببینید بچه‌ها، ما توی اسمارت مانی یک محدوده هایی داریم، یه سری به اصطلاح محدوده‌ای داریم تحت عنوان محدوده ارزان فروشی و گران فروشی که قطعا در سبک‌های دیگه هم وجود داره. بازار مالی میاد به محدودهای ارزان فروشیش واکنشش میده، مثل این محدوده. خب الانم مجبور شده بیاد 4 ساعتش رو نزولی بکنه که به این محدوده ارزان فروشی یک روزه واکنششون بده و بعد بره به سمت بالا. خب پس الانم اومده به این محدوده 4 ساعته واکنششون داده. خب که از نظر ما توی 4 ساعته این محدوده قویه. چرا؟ چون منجر شده که این کف تشکیل بشه و اصلا روند عوض بشه. یعنی این محدوده ما، یعنی اینجا در واقع باعث شده روند 4 ساعته DXY عوض بشه. خب حالا کجا معامله بکنیم و قرار انتظار ما از DXY چیه؟ خب طبق روند روزانه‌ای که DXY طی کرده و پیش گرفته باید صعودی باشه و بیاد اینجا.
حالا که حالا یه واکنشی نشون داده، بیاد اینجاها به این محدوده ها واکنش نشون بده و بعد بره به سمت بالا. یه چیز دیگه هم من ببین بچه‌ها، اینجا یه گپی داریم که هنوز پر نشده. خب پس احتمالی که بازار DXY بیاد تا اینجاها خیلی زیاده که خب این نشون دهنده همون بالا رفتن به فرض یوروه، بالا رفتن بیت کوین میتونه باشه که اونا رو ما اصلا جدا دیدیم که تحلیلش کردیم و خب این امکان هست که بازار DXY یک کرش خیلی خوبی تا این پایین ها انجام بده و در واقع بیاد به این محدوده یا این ناحیه واکنش نشون بده و بعد به سمت بالا حرکت بکنه. خب البته این سناریویی که حالا انتظار من توش وجود داره، یعنی انتظار من از بازار DXY اینه. اما یه چیز دیگه هم فراموش نکنید که من میتونم این ما توی اسمارت مانی به این محدوده میگیم محدوده فرعی یا تصمیم گیری. بازارها از لحاظ اسمارت مانی باید بیان به محدوده اصلیشون واکنش نشون بدن. خب امکانی که من اینا میذارم این سمت و این قرمز رو بهش میگم 1، اشتباه شد، این قرمز اونو بهش میگم 1 و رنگش هم قرمز میکنم. یه احتمال دیگه هم وجود داره، بازار بیاد به این محدوده واکنششون بده و بعد بره بالا. خب فعلا چون بازار یک روزه من به صورت صعودیه، من انتظار نزولی ندارم و از نظر من این کف قویه برای بازار، خب که میتونه این رو حفظ بکنه، یعنی قیمت رو از اینجا حفظ بکنه و بعد به سمت بالا روونش بکنه. پس 2 تا انتظار از DXY داریم. در کل توی این هفته DXY میتواند نزولی باشه و بعد طبق حالا 4 ساعته بیاد به این محدوده واکنش نشون بده و بعد به سمت بالا حرکت بکنه. توی تایم فریم 15 دقیقه DXY هم یه گپ خوبی داریم اینجاها که خب این هم هنوز پر نشده و احتمال داره که بازار DXY فقط بیاد گپ اینجاشو پر بکنه، به این محدوده واکنش نشون بده و اصلا تا اون پایینا هم نره. البته این گپ هم رو باید حتما پر بکنه که بره به این سمت بالا. و خب من همچنان رو همون 2 تا انتظارم میمونم دیگه، با توجه 15 دقیقه انتظار جدید اضافه نمی کنم، یعنی اصلا انتظارش خیلی دیگه بالاخره تحلیل واقعا ضربه میزنه. 3 تا انتظار از نظر من درست نیست. خب DXY یا همچین نظری یا بیاد به اینجا یا بیاد به این سمت. و خب برای دوستانی که DXY یا معامله میکنن که قطعا من به شخص خودم معامله نمیکنم و فقط صرفا هفتگی تحلیلش میکنم، خیلی دوستان نظر دوستانی که در واقع DXY معامله میکنن تو کامنت ها ببینم و اونها نظرشون چیه که آقا قراره اصلا شاید اصلا از همینجا برگرده، من اشتباه بکنم. خب بالاخره بازار احتمالات. و خب دوستانی که DXY معامله میکنید حتما برام کامنت بکنید که آقا قراره بیاد به کدومش واکنش نشون بده، یا اصلا شاید زمانی که شما در این ویدیو میبینید DXY به همین نقطه واکنش نشون داده و رفته بالا، که این بالاخره از اون احتمالاتی هست که میتونه رخ بده توی بازارهای مالی. خب پس DXY ما هم 2 تا براش انتظار رسم کردیم، یعنی انتظاری که ما داریم یه انتظار 2 داریم، انتظار 1 داریم. از نظر خود من انتظار 1 محتمل تره تا انتظار 2، چون اونجوری خیلی با شاخص دلار یه ریزش عجیب غریبی داشته باشه. خب شاید اصلا اجازه ندن بهش که این ریزش اینا توی 1 هفته تجربه بکنه. خب حالا شاید نظر منم اشتباه باشه، بازار میگم بازار احتمالات. میریم سراغ ارز بعدی، نقره، که نقره توی هفته پیش نوسانات خیلی خوبی داشت و در کل به شخص نقره رو فقط تحلیل میکنم برای هولد کردنش و خریدای حالا مثلا میان مدت، نه برای معامله، چون نقره خیلی شادوهای عجیب غریبی میزنه. حالا تو تایم فریم 15 دقیقه قطعا خودتون هم دیدید. توی تایم فریم روزانه‌اش که صعودیه، فعلا یه واکنش خیلی خوبی اینجا نشون داده و از اون طرف یه چاک صعودی هم داشته روی این قسمت
و ما نقره رو توی یک روزه سعودی میبینیم، واکنشش هم داده، اصلاحش انجام داده و الان باید بره برای این سقف که یک سقف ضعیف روزانه است، یک سقف ضعیف روزانه برای ما هستش. خب یعنی باید بره به قیمت $34 رو انشالله به اصطلاح فتح بکنه در واقع، یا بهشون برسه. خب نقره به همچنین توی 4 ساعتش نزولی درست حسابیه. چرا؟ چون 2 تا باس ما نزولی داشتیم، خب و یه اصلاح عمیق خیلی خوب داشته و بعد ادامهش رو دوباره پیش گرفته. خب و از اون طرف تازه وارد اون محدوده یک روزه ما شده. خب حالا با توجه به چاکی که اینجا داشته و حالا یک سری من به اصطلاح آیواسای نقره رو رسم بکنم که ساختار داخلی نقره که الان سعودیه رو ما کامل ببینیم. آیواسای نقره به این صورت میشه. با توجه به این که حالا اومده به این محدوده واکنش نشون داده و اینجا حتی یه چاک هم داده نقره، برای این هفته من نقره را نزولی میبینمش. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که بازار میاد احتمال خیلی زیاد این محدوده 4 ساعته آیواس رو تاچ میکنه و بعد میره بالا. یعنی اگر من بخوام اینجاها برای نقره پوزیشنی باز بکنم، پوزیشن سل میگیرم. یعنی انتظار من از نقره اینه که بیاد به این محدوده واکنششون بده و بعد به سمت حالا عددهای بالاش پیش بره. خب از اون طرف بریم تایم فریم 15 دقیقه نقره هم رو بررسی بکنیم. 15 دقیقه نقره کلا خیلی عمیق کار میکنه، یعنی اصلاحهای عمیقی داره و خیلی برای من جالب بود. این چرا اینجا رو حواس، خیلی برای من جالب بود که نقره همچین رفتاری توی 15 دقیقه داره. چون من بلند مدت کار میکنم، بیشتر مثلا یک هفته و یک روزه و 4 ساعته رو بررسی میکنم، ولی امروز میخواستم تحلیلش رو توی کانال قرار بدم. تو 15 دقیقهش اومدم و دیدم چه اصلاحهای عمیق جالبی رو توی 15 دقیقه انجام میده و باساشو تشکیل میده. خب الان ما بین یک سوینگ های و سوینگ لو توی نقره هستیم توی 15 دقیقهش. یک اینجاست روی عدد 31.7، یکی دیگرش هم روی، یعنی کفش هم در واقع اینجاست روی عدد 29.7، یعنی یه تقریبا یه تقریبا $2 ما عملا توی این ساختار داخلیش قرار داریم. فعلا ساختار داخلی نقره را میشه نزولی تعریف کرد. اومده اینجا یه واکنش هم داده، میتونه اینجا این خط که بشکونه نقره قشنگ میشه سلر نقره بود، یعنی یه همچین حرکتی بزنه. اگر بیاد اینجا یه اصلاح، ما روی این اصلاح وارد میشیم تا این محدوده، یعنی تا همون $30 یا همون $29 ما میتونیم سلر نقره باشیم. و خب این نظر منه، نظر شخصی منه کاملا. میگم حتی اینم که حالا من گفتم رسم کردم و من اصلا پاکش میکنم که نباشه، که به عنوان نقطه ورود کسی در نظرش نگیره. از اون طرف میتونیم ببینیم که خب یعنی انتظار ما در واقع از نقره اینه که بیاد یه اصلاح خوبی را داشته باشه تا تقریبا عدد 29 تا 30، حالا اصلا عددش خیلی کمه، یعنی در عدد 0.3 یا در واقع 30 سنت. خب بیاد و بعد بره به سمت عددهای حالا 33 و این بالاها، یعنی در واقع میشه گفت که تارگت های نقره را اگر بخوایم قرار بدیم میتونه این محدوده ها باشه که یک بار دیگه هم بهش برخورد بشه. بین عدد 32.2 تا تقریبا 33 میتونیم ما بایر نقره باشیم. خب بریم سراغ یک به اصطلاح جذاب ترین ارزی که من خودم توی حالا فارکس معاملش میکنم، طلا جان یا همون به قول معروف طلا خانم معروف، که خب امروز با گپ باز نشدن و خیلی جذاب همچنان در صعود خودشون موندن. و ببینیم که تحلیل کنید در مورد این 2 تا محدوده‌ای که اینجا برات رسم کردن، هم بعداً توضیح میدن آخر به اصطلاح همین طلا.
ببینید بچه‌ها، توی یک روزه طلا که قطعا ما سعودی هستیم، مثلا هیچ شکی توش نیست. خب از اون طرف انتظاری که از طلا میره یه اصلاحه. خب حالا من انتظارم اینه که طلا تا این عدد تقریبا 2850 بره، 2850 بره و بعد اصلاحش آغاز بکنه. خب که حالا با یه شادو تقریبا حالا نزدیکش هم هنوز نیست، ولی میدونیم که برای طلا عملا یه $20 چیزی نیست. خب اگر طلا وارد این محدوده بشه، این محدوده 2850 تا 2860، خب وارد این محدوده بشه، میتواند که ریجکت شود، میتونه که ریجکت بشه و بیاد اینجا و بعد به سمت پایین حرکت کنه. و زمانی که به سمت پایین حرکت بکنه ما یه اصلاح عمیق از طلا داریم از نظر من. خب و محدوده های پیش روی طلا فعلا سعودیه، یعنی من اگر بخوام معامله برای طلا باز کنم سعودی باز میکنم. محدوده هایی که طلا شاید ازشون به اصطلاح به عنوان بالا رفتن استفاده بکنید، در واقع ریجکت شدن از سمت پایین، یه محدوده اینجا داره، یه محدوده اینجا داره. خب و حالا یه محدوده هم میشه گفت در واقع 3 تا محدوده اینجاها داره. خب اگر نظر منو بخواید، من حالا میخوام یکم چیزش بکنم، خیلی دوست دارم که طلا بیاد اول به این واکنش بده و بعد بره بالا که ما بتونیم این سوینگ رو بگیریم، معاملش بکنیم. مگر نه وقتی میایین تو 15 دقیقه یه طلا، اینا اشتباه زدم. خب ببینید تو 15 دقیقه طلا که قطعا سعودیه، هیچ شکی توش نیست. حالا میخوام من زوم اوت کنم که اگر شما میخواید باساشو اینا رسم کنید، من این 3 تا باس آخری رو رسم کردم. خب طلا سعودیه، طلا سعودیه و اگر بخواد یه اصلاح درست داشته باشه تا محدوده به اصطلاح اصلیش، باید تا این زیر بیاد. اما طبق محدودهای ارزان فروشی یا گران فروشی یا همون 50% که وجود داره، میتونه که تا این محدوده بیاد، یعنی یه محدوده بین 2792 و 2820 2800 و 2790 میتونه بیاد به اینجا هم واکنش نشون بده. اما به شخص خودم ریسکشو نمی کنم و منتظر میمونم بیاد اینجا و بایشو بگیرم. خب اما دوستانی که ریسک پذیرتر هستن میتونن که رو همین محدوده هم معاملش کنن. حالا ما چون گفتم ما به این محدوده میگیم محدوده تصمیم گیری، البته که اگر طبق استراتژی من به من نقطه ورود بده، اینجا هم مشکلی برای ورود ندارم. پس در کل طلاق سعودیه. اون 2 تا محدوده‌ای که رسم کرده بودم که یکیش این بود که حالا در موردش توضیح دادم، و این تارگت‌های بعدی طلا این عددا هستن: 3040، یعنی 3040 و 3050. از اون طرف نزدیکترین عددشن 2850 و 2060 که میتونن از این محدوده‌ها یه ریجکتی بشن، حتی شده با یه شادو به اینا برخورد بکنن و بعد ریزش بکنن. یه اتفاق احتمالی که رخ بده وجود داره. حالا اینکه چرا من این محدوده‌ها رو رسم کردم، حتما براتون یه ویدیو آموزشی میذاریم که نحوه پیدا کردن زمانی که ما سمت چپ 4 تا نداریم، خب چطور محدوده من اینجا رسم کردم، خب یه دلیلی داشت. حتما یه ویدیو میذاریم و اینو بهتون کاملا آموزشش میدیم. خب پس طلا بیاد به این محدوده واکنش نشون بده، یا بذارین ریستر بشیم، بیاد اینجا به این محدوده و بعد به سمت این محدوده حرکت بکنه. خب الان در حال حاضر من به شخصه برای طلا هیچ معامله انجام نمیدم تا زمانی که به یکی از این 2 محدوده وارد بشه که خب من خودم اینجا رو بیشتر دوست دارم برای معامله کردن. خب تحلیلامون تموم شد. ما یه برنامه‌ریزی که کردیم توضیح بهتون بدم. تایم ویدیو هم یه 20 دقیقه شده. ما در واقع یه ویدیوی تحلیل کلی براتون میذاریم، یه تحلیل هفتگی روز یکشنبه. حالا این سری شد دوشنبه به دلیل یه سری شرایط پیش اومده. از هفته آینده سر تایم یکشنبه براتون قرار میدیم و
دوشنبه و سه شنبه ویدیو تخصصی تحلیل بیت کوین و اتریوم داریم که خیلی ریز میشیم توش، نه خیلی کلی. و پنج شنبه ها هم ویدیوهای تحلیلی دوباره یورو یو اس دی و طلا رو میذاریم و نقره، که ببینیم آقا تو این هفته چیکارا کردن، اصلا به اون محدودهایی که ما رصد کردیم واکنششون دادن یا ندادن. و در نهایت هر هفته ما عملا براتون 3 تا ویدیو تحلیلی و حالا یه سری شورت‌های آموزشی میذاریم که شما قشنگ با مفهوم تحلیل و کل بازار اینا آشنا بشین، یعنی آموزشی، و در شرایطی قرار بگیریم که کامل بدونید که آقا این هفته قراره چه اتفاقی برای یورو بیفته، چه اتفاقی برای طلا بیفته. خب و از این نکات در راستای تحلیل های خودتون استفاده بکنید. دوباره میگم آخر ویدیو هست، اینها هیچ کدوم سیگنال نبود، دیدید حالا جز یه سری جا که من میخواستم محدوده رو بهتون بگم، هیچ جا عدد نگفتم که به عنوان نقطه ورود استفاده بکنید. همه این محدوده ها بدون تاییدیه فایده ای نداره برای ورود و خب 50-50 میشه. اگر که شما یک تریدر محدوده ای هستید، سابلای دیمند هستید، نمیدونم عرض تقاضا که همون میشه در واقع اون حمایت مقاومتی هستید، در بهترین حالت 50-50 سوینیتتون یا محدوده جواب میده یا نمیده. خب که خیلی هم عالیه و هیچ مشکلی نداره، من خودم هم یه تایمی همینجور بودم. اما الان من به شخصه تماما روی محدوده ها با تاییدیه وارد میشم و به شما هم پیشنهاد میکنم حتما با تاییدیه وارد بشید که مشکلی وجود نداشته باشه و استاپلاس های کوچیکتری داشته باشید. ویدیو تموم میشه. خیلی خوشحال شدم که تا اینجا همراه ما بودید. یه بار دیگه میگم سابسکرایب کنید ما رو، حتما لایک کنید و اون زنگوله هم رو روشن بکنید که اولین نفر از ویدیوها و شورت‌های ما با خبر بشید. نظراتتون رو حتما برامون بذارید، من حتما همه کامنت ها رو میخونم و در ویدیو استفاده میکنم، مخصوصا دوستانی که DXY معامله میکنن. خیلی دوست دارم نظرشون رو در مورد این هفته DXY بدونم. پس تا ویدیو بعدی یا ویدیو دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.